یه نکته یادم اومد گفتم بیام الان بگم تا یادم نرفته. شرایط این که خودم بیام جلوی دوربین رو نداشتم. میگن آقا اونی که تو مسیره حتی تو خیابون یکی زد زیر گوشت، بر نگرد جواب فیدبک نشون بده، برو از کنارش رد شو برو. خب حالا این که مثلا شما شخص دیوانه است، حالت تغییر نداره یا هر چیز دیگه، اونا بماند. این که حتی توی اسلام و قرآن و اینا هم که میگن که کسی که مثلا بهت بدی کرده یا هر چیزی یا اصلا بدی هیچی پشت سر یکی حرف نزن. یعنی چی؟ چون تو داری گناه اونو میشوری، داری گوش نمیدونم چی میخوری. چرا اینا میگن؟ چون که پشت سر یکی حرف زدن کار بدیه دیگه. خب در واقع تو داری با بدی که داری میکنی یه کار بده، نماد کار بده، بیسش بده، داری بدیای بیشتری رو برای خودت میخری. چی؟ داری گناه اونو پاک میکنی، یعنی کارمای اونو پاک میکنی، از کارماهای اون کم میکنی، به کارماهای خودت، به بدیهای خودت داری اضافه میکنی. و این که این هم مثلا یکی بهتون بدی کرد، اومدم بیرون هوا سرده یخ زدم، کسی بهتون بدی کرد یا هر چیز، اب نداره، شما توجه نکن، ولش کن، بذار کار خودشو بکنه. خب چون که اون داره با این کار بدی بیشتری رو برای خودش میخره. قضیه همون پشت سر یکی حرف زدن است که میگه پشت سر یکی حرف میزنی داری گناه اونو میشوری، داری از گناه اون پاک میکنی، میریزی رو دوش خودت، توی سبد خودت. قضیه این هم کسی به شما بدی کرد، اب نداره، شما فیدبک نشون نده. مهم اینه که فیدبک نشون ندی، واکنش نشون ندی، صبور باشی، حالت خوب باشه، مهم نباشه، بسپار به خدا، ریلکس، که اون نتیجه کار خودشو میبینه. و این که اینجاش مهمه، از بدیهای شما کم میشه، از کارموهای شما کم میشه، داره به شما در واقع یه جورایی کمک میکنه. شما اینو نمیدونین، متوجهش باشین.